حضور دوستان عزیزم عرض سلام دارم، آرزوی سلامتی برای تک تک شما دارم و خوشحال هستم از اینکه میتونم یک بار دیگه شما رو ببینم و در خدمتتون باشم از طریق این برنامه. آموزش متنوعی براتون دارم، آموزش زیورآلات که خب قسمت‌های مختلف داره و همینطور آموزش جدیدی به نام دوخت برزیلی که از این به بعد جزو آموزش‌های من هست. اول برای دوستانی که خیلی مشتاق هستن تا آموزش زیورآلات داشته باشن، توسط مفتول رو براشون آموزشش رو میدم و سریع دوخت برزیلی رو هم براشون کار میکنم. البته آموزش زیورآلاتمون کم کم داره متنوع تر میشه و کار با منجق و مروارید رو هم براتون آغاز میکنم. برای شروع کار یک دستبنده که میخوام براتون آموزش قسمت‌های مختلف اون رو داشته باشم، من روی پارچه قرار میدم که کاملا یکی یکی روش توضیحاتش رو داشته باشم. اگه دقت بکنین یه گلوله های اینجا وجود داره که من بهش میگم گلوله های کانوایی. از سیم شماره 5 استفاده میکنیم، مفتول شماره 5 گرد کن دست راستتون، سیم دست چپتون. شروع میکنید به تابوندن سیم، دو سه دور که تابیده شد اونو درش میاریم و شروع میکنیم برعکس اون رو، مسیر رو خلافش میکنیم. این بار حتما باید با کمک گرد کن ابتدای کارتون رو انجام بدید. یه مقدار که این گلوله بزرگتر شد میتونید که داخل دستتون دیگه بگیرید و ادامه مسیر رو بدید. به صورت نامنظم کار انجام میشه و به همین صورت ادامه پیدا میکنه. یه مقداری اگه باز شد باز شما باید کمکش بکنین و یه حالت کانوایی بهش بدید. من یه مقدارشو براتون قطع میکنم که بهتر بتونم کارو انجام بدم. هر چقدر خواستین که این گلولتون بزرگتر باشه پیچش اون رو ادامه میدید. خب به این قسمت رسید، البته پیچش بیشتر پیچش کمتر. اگه دستبند رو ببینید میشه این ناحیه. قبلا من طریقه اتصال به زنجیر رو براتون آموزشش رو دادم، قفل دستبند رو هم همینطور که به همدیگه اتصال پیدا میکنه. حالا برای قسمتی که سنگ داره، از سنگایی که یک سمت اون حفره داره، سوراخ داره استفاده میکنم. میخوام که این بافت رو روی اون براتون انجام بدم. باز دوباره از همون سیم کار میگیرم، ابتدای کارم رو یه اسپیرال میزنم مدل حلزونی، پیچش میدم. یه مقداری که یه دو سه دور که پیچیده شد کافیه، چون سیم شماره 5 نرم ها به راحتی میتونید اون رو داخل دستتون چرخش بدید. خب حالا اگه دقت کنید سوراخ اون در قسمت بالا قرار داره، من این رو روی این ناحیه میذارم، دو سه دور دور اون میپیچم و از داخل حفره ردش میکنم. کاملا میکشیم، احتمالا اگه که سوراخ اون بسته بود، البته اینو بدونید داخل خونه ها و منازلتون شما خیلی راحت تر میتونید کار رو انجام بدید. به این قسمت که رسیدید میارید بالا و یه حلقه ایجاد میکنید به خاطر اتصال به زنجیرتون، اضافه اون رو میبریم و از زیر بقیه سیم ها شما ردش بکنید که باز من نشونتون میدم. این قسمت از دستبنده، یه مدل قو هم هست که شبیه قوه. اگه دقت بکنی خب اینجا ما نیاز داریم به سیم یه مقداری ضخیم تر. دولا میکنیم سیم رو از وسط و با کمک دمباریک یه مقدار اون رو جمعش میکنیم. پس از مرکز اون دولا شد. سمت راست جداگونه کار میشه، سمت چپ جدا. با کمک
دمگردتون، باز این دست چپ، دست راست. اگرم که شما راست دست چپ دست هستین که خب مسلماً برعکسش بکنید. من اینو یه مقداری براتون درست کار میکنم که بتونم کارو براتون سریع‌تر انجام بدم و سراغ دوخت برزیلی هم براتون برم. ببینید اون رو میچرخونی، البته این برای یک سنگ درشته. خب سمت مخالف اون هم به همین نه کار میشه. ابتدای اون کاملا حلقه میشه، بعد با کمک دمباریک حلقه رو به صورت حلزونی درش میاری. به نزدیکی های این قسمت که رسیدی، خب دیگه کافیه اونو کاملا دولا میکنی روی هم دیگه و این قسمت که میشه سر قو و قسمتی هست که اتصال پیدا میکنه به دستبندتون. اینجا محلی هست که داخل اون سنگ یا مروارید یا هر چیز دیگه ای که بخوای داخلش میره که کاملا اینجا مشخصه. ببینید این باز شده و این داخلش رفته. خب بقیه مراحل دستبند رو هم که دیگه گفتم که قبلا آموزشش رو داشتیم. و اما من یه توضیح روی دوخت برزیلی بدم براتون، خیلی فرصت ندارم، منتها یک مقدمه میشه برای کارهای آینده. خب این دوخت ها توسط نخهایی انجام میشه که تولید اون مال کشور خودمونه، خیلی مناسب در میاد. نخهایی هستن که ابریشمیان، به راحتی در دسترس شما هست و میتونید دوخت های خیلی زیبایی باهاش انجام بدید. انواع مختلف داره دوخت ها، من نمیدونم حالا فرصت دارم که فقط یک بله یک دقیقه من فرصت دارم، فرصت میکنم فقط که یه ساقه، یه قسمت از این ساقه رو براتون آموزشش رو داشته باشم. اما خیلی متنوع، دوخت‌های خیلی زیبایی هست و میتونه که تلفیق بشه. الان این چیزی که شما میبینید باز یه نمونه از کار دوخت برزیلی هست. بله سوزن رو همراه با نخم همراه با آوردم بیرون به صورت کاملا افقی. اگه خط رو ساقه رو در نظر بگیرید عمودی، شبیه یک به علاوه میشه. خب حالا نخ رو دور سوزن میتابونیم و اون رو بیرون میاریم. ساق دوزی های مختلفی داره این دوخت و سعی میکنم که هر بار از این دوخت حتما براتون داشته باشم و بتونید که تنوعی توی دوخت روباندوزیتون هم ایجاد بکنیم. خب مثل اینکه وقت من هم تمام شد، اما انشالله توی برنامه آینده حتما براتون توضیحات کافی روی این دوخت خواهم داد. ممنون از اینکه فرصت گذاشتیم و شما رو تو برنامه آینده به خدای بزرگ میسپارم. خداوند یار و نگهدار شما.